مامان من بیزینس داره، همش سرش شلوغه. به خاطر کاراش میره خارج از شهر، واسه همین کسی خونه نیست. ولی خدمتکارا هستن، خب میشه یه کاریش کرد. واقعا؟ بس تو هم واسه بیزینس باهاشون میری بیرون از شهر؟ نه، منم میرم ولی به خاطر دانشگاه نمیتونم زیاد سفر کنم. حالا این حرفا رو ول کن، بگو ببینم کی میتونیم همدیگر رو ببینیم؟ واسه نهار میریم مگه نه؟ آره. در ضمن من فکر میکنم که تو باید این وقت شب با کی داری حرف میزنی ها؟ مامان بده دوستم میشنوه. الو، تو کی هستی ها؟ آخرین باره که بهت میگم اگه به اینجا زنگ بزنی میکشمت. تو داری با پسرها حرف میزنی ها؟ شماره ناشناس بود، درباره بشرا ازم سوال میکرد. تو که میشناسیش، دوستمه. فکر کردم فامیلاشونه، داشتم توضیح میدادم که شما پا شدی اومدی شورشو در آوردی. واقعا درباره من چی فکر میکنی؟ یه جوری با هم رفتار میکنی انگار که باهاش فرار کردم و رفتم. همینمون مونده بود که بری فرار بکنی. خیلی خوب، هر کاری دلت خواست برو بکن. اما خجالت نمیکشی به دخترت از این حرفا میزنی؟ من میخوام بخوابم، شما هم دیگه برین. این شماره ناشناس هم منو از خواب پرون. حالا شما هم رو مخ منی، چراغو خاموش کنید بریم. به من میگه چراغا رو خاموش کن، دستورم بهم میده خودت خاموش کن. این همه زحمت کشیدم، صد خرابش کرد. جلو پسر آبروم رفت. ببینم، یعنی فقط همینو گفت؟ آخه یعنی چی؟ من توقع داشتم حرفای رمانتیک بزنه و عشقشو بهت اعتراف کنه، یا حداقل در مورد علایقت ازت بپرسه. خب اون ازم پرسید من کس دیگه ای رو دوست دارم یا نه. اینو باش، این دیگه چه سوالیه؟ آخه اگه پای یکی دیگه در میون بود اون وقت که تو بهشون جواب مثبت نمیدادی. خدا رو شکر حرف زد و تمام شد. والا هنوز معلوم نیست که تموم شده یا نه. من فکر میکنم تا وقتی که تو از الینا حسیب به الینا علی تبدیل نشدی اون بهت زنگ میزنه. اون با چه زحمتی شماره‌تو پیدا کرده، به این راحتی بی خیالت نمیشه. تو زیادی حرف نمیزنی؟ ها؟ مگه تو درس نداری بچه؟ کاروبار نداری؟ برو به کارت برس ببینم، انقدر اذیتم نکن. تحویل بگیر رامشا حسیب، تو این زمانه به کسی خوبی نیومده. نصیحتاتم بذار واسه خودت، لازم نیست به کسی راه حل بدی. حالا هم از اینجا برو. نمیدونم چه فکری تو سرشه، بهم نمیگه داره چی کار میکنه. آخه بگو تو از کجا میدونی با اون موبایل چه کارا که نمیتونه بکنه؟ نمیدونم اون پسره کی بود باهاش حرف میزد. شهناز، تو الان باید به فکر عروسی دخترت باشی. انقدر به فکر عروسی مردم نباش، به فکر عروسی دخترت باش. در ضمن سال آخر دانشگاهشه، تو باید بگردی یه خانواده خوب برای دخترت پیدا کنی. علی زنگ میزنه. الو؟ خوبی؟ من خوبم، تو چطوری؟
خدا رو شکر که این دفعه خودت حالمو پرسیدی. ببینم مزاحمت که نشدم. نه اشکالی نداری. ببینم تو هنوز نخوابیدی؟ شب و دیر میخوابی؟ نه دیر نمیخوابم، اما زودم نمیخوابم. از جوابت خوشم اومد. ولی من یه کار مهم باهات دارم. چی میخوای بگی؟ میخوام که ببینمت. چی؟ ولی این قرار توی خونه نمیخوام باشه، بیرون. یه قرار بیرون از خونه. آره بریم بیرون، ولی این قضیه رو به هیچ کس نگو. ولی علی ببین من عجله‌ای ندارم. راحت فکراتو بکن. چطوره؟ جای قرارم تو بگو. من بعدم باهات تماس میگیرم. خداحافظ. ولی علی الو، آدم عجیبیه، حرفشو میزنه و میره. میخواد منو ببینه؟ چی کار کنم؟ حالا مگه چه اشکالی داره؟ چه اشکالی داره؟ میخواد منو تنهایی ببینه. دختر تو چت شده؟ رامش هستی؟ تو فقط به این فکر کن که اسم مامان بابات لکه‌دار نشه، فهمیدی؟ به نظر من میخواد یه حرفی بزنه که به نظرش اگه خانواده بشنون اشتباه برداشت میکنن، یا حرفی که مورد قبول اونا نیست. یکم مثبت فکر کن. مثبت فکر کن. هر کاری که از خانواده پنهون باشه هیچ وقت درست نیست و الینا هیچ وقت کار اشتباهی نمیکنه. ببین به نظر من که اون الان نامزدته، واسه همین اگه ببینیش اشکالی نداره. چی میشه مگه؟ نامزدمه، شوهرم که نیست. من از اون دختره نیستم که تا صدا میکنن بودا. چطوری تونسته همچین چیزی ازم بخواد؟ خب الان که خواسته میخوای چی کار کنی؟ نمیدونم. اوی، از همین اول کار هیچی خوب پیش نمیره، هیچی. یه روز تلفن، یه روز قرار. منم که از این دخترها نیستم. ولی به نظر من جواب مثبت بده و این کارو بکن. به همین آسونی؟ آره؟ امکان نداره. خب خواهر جون بهش زنگ بزن بگو نمیتونی بیای و اینقدر رو مخ من راه نرو. آره اصلا هر کاری خواستم میکنم، تو دخالت نکن. نمیفهمی من چی میگم. وایسا ببینم دیوونه. خودم یه کاریش میکنم.